شب عروسیشان همه دست می‌زدند، می‌رقصیدند و لبخند می‌زدند. اما در میان آن همه موسیقی، هیچ کس صدای شکستن آینده این دو جوان را نمی‌شنید. آنها برای یک شب 50,000 یورو خرج کرده بودند، پولی که نداشتند، پولی که باید سالها برای باز پرداختش کار می‌کردند. میهمانها چند ساعت بعد به خانه‌هایشان برگشتند. صبح روز بعد بیشترشان حتی مزه غذایی را که خورده بودند فراموش کردند. اما برای عروس و داماد چیزی باقی مانده بود که به این زودی فراموش نمی‌شد. بدهی، قسط، فشار و ترس از آینده. این فقط داستان یک زوج نیست. داستان هزاران جوانی است که زندگی مشترکشان را نه با آرامش و امید، بلکه با یک قرض بزرگ آغاز می‌کنند. فقط برای اینکه مردم بگویند چه عروسی باشکوهی بود. رضا و نیلوفر سالها برای ازدواجشان صبر کرده بودند. هر دو کار می‌کردند و آرزو داشتند بعد از ازدواج خانه‌ای کوچک بگیرند، سفر بروند و زندگی آرامی بسازند. اما وقتی صحبت عروسی شد، همه چیز تغییر کرد. یکی گفت تالار باید بزرگ باشد. دیگری گفت غذای معمولی جلوی فامیل خوب نیست. یکی گفت لباس عروس باید گران باشد. دیگری گفت اگر فلان خانواده را دعوت نکنید ناراحت می‌شوند. لیست میهمان‌ها هر روز طولانی تر شد. هزینه‌ها هر هفته بیشتر شد. 5,000 تبدیل شد به 10,000. 10,000 تبدیل شد به 20,000 و در آخر هزینه یک شب به 50,000 یورو رسید. رضا گفت این پول را نداریم. اما جواب اطرافیان همیشه یک چیز بود. عروسی فقط یک بار در زندگی اتفاق می افتد. این جمله زیبا به نظر می رسد، اما هیچ کس ادامهش را نمی گوید. عروسی شاید فقط یک شب باشد، اما بدهی آن می تواند سالها همراهت بماند. رضا تمام پسندازش را خرج کرد. نیلوفر طلاهایش را فروخت. باز هم کافی نبود. پس وام گرفتند. از خانواده قرض کردند و بعضی هزینه ها را با کارت اعتباری پرداخت کردند. شب عروسی رسید. تالار پر از نور بود. میزها پر از غذا بود. همه با تلفن‌هایشان فیلم می‌گرفتند. رضا لبخند می‌زد، اما در ذهنش عددها را حساب می‌کرد. نیلوفر زیباترین لباس زندگیش را پوشیده بود، اما می‌دانست فردا دیگر چیزی از پسندازشان باقی نمی‌ماند. آن شب همه چیز عالی به نظر می‌رسید، اما مشکل واقعی بعد از خاموش شدن چراغ‌های تالار شروع شد. فردای عروسی عکس‌ها هنوز زیبا بودند. پیام‌های تبریک هنوز می‌رسیدند. اما چند هفته بعد اولین قسط از راه رسید. بعد اجاره خانه آمد، قبض برق، هزینه غذا، بیمه، رفت و آمد و بدهی‌هایی که باید هر ماه پرداخت می‌شدند. حقوق رضا برای همه این هزینه‌ها کافی نبود، پس ساعت‌های بیشتری کار کرد. صبح زود از خانه بیرون می‌رفت و شب خسته برمیگشت. نیلوفر در آغاز چیزی نمی‌گفت. او می‌دانست رضا برای زندگیشان تلاش می‌کند، اما کم کم احساس کرد شوهرش دیگر زمانی برای او ندارد. رضا هم احساس می‌کرد هیچ کس فشار روی شانه‌هایش را نمی‌بیند. او هر ماه کار می‌کرد، اما به جای اینکه یک قدم جلو برود، فقط بدهی‌های گذشته را پرداخت می‌کرد. صحبت‌های ساده به دعوا تبدیل شدند. نیلوفر می‌گفت تو دیگر برای من وقت نداری. رضا جواب میداد اگر کار نکنم قسط‌ها را چه کسی پرداخت کند؟ هیچ کدام دشمن یکدیگر نبودند. هر دو قربانی تصمیمی شده بودند که برای خوشحال کردن دیگران گرفته بودند. دقت کنید، یک ازدواج معمولاً فقط به خاطر پول از بین نمی رود. اما فشار مالی می تواند صبر انسان را کمتر کند. می تواند آرامش خانه را بگیرد. می تواند دو نفری را که یکدیگر را دوست دارند مقابل هم قرار دهد. وقتی هر ماه نگران قسط بعدی باشی، دیگر انرژی زیادی برای محبت، سفر، گفتگو و ساختن خاطرات تازه باقی نمی ماند.
اما عجیبترین بخش داستان این بود که بیشتر مهمانهای آن عروسی مدتها بود همه چیز را فراموش کرده بودند. کسی که گفته بود تالار باید بزرگ باشد دیگر زنگ نمیزد. کسی که درباره نوع غذا نظر داده بود دیگر حتی یادش نبود چه غذایی خورده است. کسی که گفته بود باید صدها نفر دعوت شوند هیچ وقت برای پرداخت قسط‌ها نیامد. مردم آن شب غذا خوردند، رقصیدند و رفتند. اما رضا و نیلوفر ماندند و صورت حساب یک نمایش بزرگ. یک روز رضا هنگام برگشتن از سر کار مقابل یک رستوران کوچک ایستاد. داخل رستوران یک زوج جوان را دید که بدون لباس گران، بدون صدها میهمان و بدون تزیینات عجیب ازدواجشان را با چند نفر از نزدیکترین اعضای خانواده جشن گرفته بودند. آنها میخندیدند. نه برای دوربین، نه برای مردم، واقعاً خوشحال بودند. رضا به آنها نگاه کرد و از خودش پرسید چرا ما نتوانستیم همینطور شروع کنیم؟ آن شب وقتی به خانه برگشت، نیلوفر خوابیده بود. رضا آلبوم عروسی را باز کرد. عکس‌ها زیبا بودند، اما پشت هر عکس یک بدهی وجود داشت. او ناگهان فهمید که آنها برای داشتن یک شب شبیه پادشاهان سالهای اول زندگیشان را فروخته بودند. اما سوال مهم این است: چرا جوانان چنین تصمیمی میگیرند؟ آیا واقعاً خودشان یک عروسی 50,000 یورویی میخواهند یا از قضاوت مردم میترسند؟ بعضی خانواده ها میگویند اگر عروسی ساده بگیریم مردم چه میگویند؟ اما همان مردم قرار نیست اجاره خانه شما را بدهند. آنها قسط وام شما را پرداخت نمی کنند. وقتی به خاطر پول دعوا می کنید، هیچ کدام از آنها شب کنار شما نیستند. ما گاهی برای تأثیر گذاشتن روی افرادی پول خرج می کنیم که حتی رابطه نزدیکی با آنها نداریم. برای چند ساعت توجه، چند سال از آزادی مالی خودمان را می دهیم. اشتباه نکنید. عروسی زیبا چیز بدی نیست. جشن گرفتن عشق زیباست. دعوت کردن خانواده و ساختن یک خاطره خوب هم ارزشمند است. مشکل از جایی شروع می شود که هزینه جشن از توان مالی ما بیشتر باشد. وقتی برای یک شب آینده چند سال را قرض می گیریم، وقتی ظاهر زندگی برایمان مهمتر از خود زندگی می شود. با 50,000 یورو یک زوج جوان چه کارهایی می تواند انجام دهد؟ می تواند بخشی از هزینه خانه را فراهم کند. می تواند یک کسب و کار کوچک راه بیاندازد. می تواند صندوق اضطراری بسازد. می تواند تحصیل کند، سفر برود یا پول را برای آینده فرزندانش سرمایه گذاری کند. حتی اگر فقط نیمی از آن پول باقی بماند، زندگی مشترک با آرامش بسیار بیشتری شروع می شود. تصور کنید دو زوج همزمان ازدواج می‌کنند. زوج اول تمام پس‌اندازش را برای یک شب خرج می‌کند و با بدهی وارد خانه می‌شود. زوج دوم مراسمی ساده اما زیبا می‌گیرد و بقیه پول را برای ساختن زندگی نگه می‌دارد. 5 سال بعد کدام زوج انتخاب‌های بیشتری دارد؟ کدام یک می‌تواند بدون ترس شغلش را تغییر دهد؟ کدام یک میتواند برای خانه، سفر یا آینده برنامه ریزی کند؟ پاسخ همیشه ساده نیست، زیرا پول به تنهایی خوشبختی نمی سازد. اما بدهی سنگین میتواند بسیاری از انتخابهای انسان را از او بگیرد. چند ماه بعد، رضا و نیلوفر بالاخره روبروی هم نشستند و بدون دعوا صحبت کردند. رضا گفت: من فکر می‌کردم باید یک عروسی بزرگ بگیریم تا مردم به ما احترام بگذارند. نیلوفر جواب داد: من هم می‌ترسیدم اگر جشن ساده باشد، دیگران فکر کنند ما چیزی کم داریم. آنها برای اولین بار فهمیدند که دشمنشان یکدیگر نبودند. دشمن واقعی ترس از قضاوت مردم بود. از آن روز برنامه‌ای برای پرداخت بدهی‌ها نوشتند. هزینه‌های غیر ضروری را کم کردند. رضا ساعت کاریش را بهتر تنظیم کرد و نیلوفر هم در مدیریت پول کمک کرد. مشکلاتشان یک شبه ناپدید نشد. بدهی هنوز وجود داشت. اما این بار
آنها به جای جنگیدن با یکدیگر، کنار یکدیگر با مشکل می جنگیدند. شاید نتوانیم گذشته را تغییر دهیم، اما می توانیم از آن یاد بگیریم. اگر در آستانه ازدواج هستید، قبل از انتخاب تالار، لباس و لیست مهمانها، یک سوال از خودتان بپرسید. آیا من این جشن را برای شروع یک زندگی زیبا می خواهم یا فقط برای اینکه چند ساعت دیگران را تحت تاثیر قرار دهم؟ مهمانها آخر شب به خانه می روند. موسیقی قطع می شود. چراغ‌های تالار خاموش می شوند. لباس عروس داخل کمد می ماند و عکس‌ها در تلفن فراموش می شوند. اما زندگی واقعی درست از صبح روز بعد آغاز می شود. پس برای یک شب، سالهای اول زندگیتان را قربانی نکنید. زیباترین عروسی، گرانترین عروسی نیست. زیباترین عروسی، جشنی است که بعد از آن، دو انسان هنوز آرامش، امید و آزادی ساختن آیندهشان را داشته باشند. حالا صادقانه بگویید، اگر انتخاب با شما باشد، یک عروسی بسیار بزرگ می‌گیرید یا یک جشن ساده و پولتان را برای آینده نگه می‌دارید؟